میخوام یه مدار بهتون معرفی بکنم، مداری که مطمئنم نه تا به حال اسمشو شنیدید و نه تا به حال عملکردشو دیدید. تو بعضی از منابع اسمشو گذاشتن لوپ پمپ. داستان از چه قراره؟ 2 تا پمپ آب هستش که دارن توسط یه دونه فلوتر برقی کنترل میشن. قبلا در مورد فلوتر برقی با شما صحبت کردم. یک دستگاهیه که سطح مایعات رو توی مخازن کنترل میکنه. عملکرد این مدار به این صورتی که هر زمان که فلوتر برقی عمل میکنه و میخواد اون مخزن رو پر بکنه، به نوبت یه دونه از پمپ‌ها رو روشن میکنه به صورت سیکل تکراری. یعنی دفعه اول که اون فلوتر عمل میکنه پمپ شماره 1 رو روشن میکنه و دفعه دوم که میخواد عمل کنه پمپ شماره 2 رو روشن میکنه و این سیکل ادامه پیدا میکنه و مدار بین پمپ ها به صورت مرتب و نوبتی سویچ میشه. اینجا 2 تا اتفاق میفته. اول اینکه پمپ ها میتونن استراحت بکنن و دوم اینکه پمپ ها به صورت مساوی و برابر دچار استهلاک میشن. تو محیط برنامه سیمورلی این مدار رو برای شما طراحی کردم. البته این مدار میتونه خلاصه تر و کوچیکتر هم باشه، اما من برای ایجاد ایمنی بیشتر یه مقدار این مدار رو بزرگتر کردم. بیاد یه بررسی بکنیم المان‌های این مدار رو. این مدار تشکیل شده از 3 تا رله K1، رله K2 و رله K3 و 2 تا هم کنتاکتور داره برای پمپ هامون، پمپ 1 و پمپ 2. البته کنتاکتور پمپ 1 و کنتاکتور پمپ 2 و یه تعدادی هم تیغه های باز و بسته که مربوط میشن به این رله ها و کنتاکتورها. بیاید دونه دونه اینها رو برای شما معرفی بکنم تا ببینید چی هستن. این میشه یه تیغه بسته از رله شماره 2، این هم یک تیغه بسته از رله شماره 3 هستش، یه تیغه باز از رله شماره 1، این هم تیغه باز از رله شماره 3، تیغه باز از رله شماره 2، تیغه بسته از رله شماره 1. اینجا هم یه تیغه بسته داریم از رله شماره 2، 2 تا تیغه باز هم داریم مربوط به رله های 1 و 3 و 2 تا تیغه باز هم داریم مربوط به رله های شماره های 1 و 2. این مدار فرمان بود. بریم مدار قدرت هم ببینیم. این میشه مدار قدرتتون. این میشه پمپ شماره 1، این میشه پمپ شماره 2، کنتاکتور شماره 1 که برای پمپ شماره 1، کنتاکتور شماره 2 که برای پمپ شماره 2 هستش و یک جفت کلید فیوز 3 فاز که برای هر کدوم از پمپ ها به صورت مجزا طراحی شده. این تیغه بازی که به ظاهر دارید میبینید تیغه باز نیست، در حقیقت تیغه و رله داخلی فلوتر شما هستش که وقتی آب سطحش بالا پایین میره این تیغه هم باز و بسته میشه و این رله باز و بسته میشه و بر اساس اون این کنتاکتورها قطع و وصل میشن و به تبع اون پمپ ها خاموش و روشن میشه. خب بیایید مدار رو شبیه سازی بکنیم تا عملکردش رو ببینیم. روی دکمه شبیه سازی میزنم، پلی میزنم، بعد کلید فیوز ها رو وصل بکنم. اینجا یه دونه کلید فیوز گذاشتم برای کل مدار فرمان. ببینید دوستان جریان فاز و 0 تا کجاها اومد و متوقف شد. حالا باید کلید فیوز هایی که مربوط به پمپ های 1 و 2 هستم روشن بکنم. با یک ضربه روشون روشن میشن. به توضیح این که من قبلا توی ویدیوهای قبلی کامل در مورد روش کار با این برنامه با شما صحبت کردم و آموزش کاملش رو اونجا به شما ارائه دادم. خب بریم. حالا فرض میکنیم که سطح آب مخزن میره پایین.
ببینید وقتی سطح آب مخزن بره پایین اون تیغه و اون رله بسته میشه. من این تیغه رو میبندم. ببینید اینجا چی اتفاقی افتاد. رله K1 و K3 فعال شد و باعث شدن که کنتاکتور KM1 که مربوط به پمپ 1 هست فعال بشه. بریم ببینیم تو مدار قدرت هم یه اتفاق افتاد. بله، با ضربه اول پمپ شماره 1 من راه افتادش، راه اندازی شد. حالا سطح مخزن میاد بالا، سطح آب مخزن میاد بالا و فولتر خاموش میشه. خب به طبع باید اون پمپ خاموش بشه. حالا دفعه دوم که شما این فولتر سطحش میره پایین و سطح مخزن آب میره پایین، دوباره باید عمل بکنه. ببینیم چه اتفاقی میافته. این بار فقط رله K2 فعال شد و کنتاکتور شماره 2 که مربوط به پمپ شماره 2 هستش. ببینید اینجا الان پمپ شماره 2 ما فعال شد. دفعه اول پمپ 1، دفعه دوم پمپ 2. ما فقط با استفاده از فرمانی که از فلوتر میگیریم این کار رو داریم انجام میدیم. این سویچ شدن بین کنتاکتورها و پمپ ها کاملا اتوماتیک هستش. الان باز هم من این فلوتر رو قطع بکنم. ببینید من میام سمت مدار قدرت. ببینید چه اتفاقی میفته. دوباره سطح آب میره پایین، پمپ شماره 1 فعال میشه، قطع میشه. حالا دوباره فلوتر میره پایین و پمپ شماره 2 فعال میشه. هر بار که این قطع و وصلی صورت بگیره بین دو تا پمپ سویچ و جابجایی به وجود میاد. این مدار با استفاده از PLC هم قابل راه اندازیه، اما هزینهش خیلی زیاد میشه. شما باید یک PLC بگیرید حداقل 10-15 میلیون هزینهشه و تا بخواد راه اندازی بشه، برنامه ریزی بشه، یک هزینه زیادی برای شما در بر داره. اما اینجا شما فقط با استفاده از 3 تا رله این مدار فرمان رو طراحی میکنید و راه اندازی میکنید. این مداری که براتون طراحی کردم میتونه کوچیکتر هم باشه. به چه صورت؟ بذارید شبیه سازی متوقف بکنم. شما میتونید اینجا این 2 تا رله K1 و K2 رو حذف بکنید و به عوض اونها همین کنتاکتورهای شماره 1 و 2 رو قرار بدید. فقط اگر این کار رو بکنید یک مقدار ایمنی مدار کاهش پیدا میکنه و باید برای کنتاکتورهاتون تیغه کمکی نصب بکنید. تو این مدار رله های K1 و K2 فرمان میدن به کنتاکتورهای شماره 1 و 2. ببینید اینجا الان من سر راه پمپ شماره 1 کنتاکتور شماره 1 اومدم یه تیغه باز از رله شماره 1 قرار دادم، شماره 23 و 24. همین که رله شماره 1 فعال میشه بلا فاصله پمپ شماره 1 رو باعث میشه که فعال بشه. حالا ببینید من اینجا شناور سطحش میره بالا، خاموش میشه و حالا دفعه دوم وقتی که فعال میشه رله شماره 2 فعال میشه و چون من یک تیغه باز سر راه بوبین کنتاکتور شماره 2 گذاشتم از این رله، باعث میشه که این کنتاکتور فعال بشه و به طبع اون پمپ شماره 2 ما رو فعال بکنه که اینجا البته کلید فیوزش قطع هستش. وقتی کلید فیوزش رو وصل بکنیم این پمپ روشن میشه. بیاید این مدار رو برای شما یه تحلیلش بکنم. اینجا من فیوزش رو وصل میکنم، فیوز مدار فرمان رو وصل میکنم. توی مرحله اول وقتی میخوام اون فلوتر به سمت پایین میره و تیغش وصل میشه، رله K1 و K3 فعال میشن و وقتی که فلوتر میره به سمت بالا و میخواد خاموش بشه رله K1 خاموش میشه اما رله K3 خاموش نمیشه و در حقیقت نقش رله K3 اینجا مثل یک حافظه میمونه و دفعه دوم وقتی که این
فلوتر میره به سمت پایین، ببینید حالا کاسه خاموش میشه و باز وقتی این اتفاق تکرار بشه اون موقع دوباره حافظه روشن میشه. پیشنهاد میکنم حتما این ویدیو رو سیوش بکنید و از دست ندینش. مطمئنا میتونه یک جاهایی به شما خیلی کمک بکنه. اگر تا به حال عضو کانال من نشدید دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید و اون زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش های بعدی من هم باشید.